میشب مثل که تو مهمونی سفارت زیاد حال نکردی نه؟ دوست داشتم خودمون با هم تنها باشیم، نه با یه مش زبون نفهم. کاری نداری که الان که رسوندم دم در خونتون دعوتم کن بیام بالا. نه امشب نه. راستی جان یه جایی نری، میخوام ببرمت پرتغال. خواهی ببری جایی؟ خب ببر یه جای درست حسابی، مثلا پاریس. پاریس این وقت سال سرده، پرتغال هواش خیلی بهتره. تازه صبحونه پرتغالی هم نخوردی. ده نخوردی دیگه. میبرمت پرتغال، یه فصل صبحونه پرتغالی بهت میدم که حال کنی. تو کاری اقامت منو درست کن، صبحونه پرتغالی پیش کش. اقامتت هم درست میکنم. بیام بالا؟ نه باشه، یه شب دیگه. موضوع خودت باش جیگر تنها. خداحافظ. الدنگ بچه پر رو ما رو سر کار گذاشته. حدس میزدم خونش اینجا نباشه. دور بزن. آقا مزاحم نشو. تویی؟ تو اینجا چیکار میکنی این وقت شب؟ یه روز الکی دیگه، تنها، خسته، بدون انگیزه. من اینجا چی کار میکنم بین این همه الکی خوش؟ دیگه باخت تیم مورد علاقه من غیرتی نمیکنه.
بنده نیستم مگه؟ بلند شو. بله قربان. بله. چی شده؟ میدونم درگیری زیادی داری ولی همطور که میبینی به کمک تو نیاز داری. یه دقیقه صبر کنید. این که بله متاسفانه دختر سرهنگ فرازمنده. میشناختیش که مرجان فرازمند. آسمان. بله دوست داشت صداش کنن آسمان. نحوه قد بسیار عجیب بوده. ظاهرا اون کنار خیابون سوار میکنه بعد یه جای امن به قد میرسونه. جسدش هم کنار خیابون پیدا کرده. خانم دکتر متین خواستن شما بعد از اینکه جسد شناسایی کردی یه جلسه با ایشون داشته باشی. جسد رو که دیدید. مقتوله رو با یه ترانکولایزر قوی که معمولا برای اسبا استفاده میشه بیهوش کرده بودن. هیچ خونی در بدن مقتوله نبود. به همین خاطر یعنی چی خونی تو بدنش نبوده؟ یعنی اینکه نه در بدنش خونی بود، نه روی بدنش و نه هیچ جای دیگه. منم تعجب کردم. بفرمایید. چجوری این کار کردن؟ فکر میکنم کاری یه آدم حرفه‌ای بوده. برای اینکه هیچ اثر انگشتی نتونستیم پیدا بکنیم. ظاهرا سعی کرده قبل از اینکه جسد رو کنار خیابون رها بکنه تمام خون بدن مقتوله رو خارج کنه. خونی که نشانه حیات یه آدمه دیگه تو بدن آسمان نیست. بفهمید بر رفت سلامتی خوبه. بله چند زخم عمیق کنار مفاصل اصلی به اضافه یه بریدگی اصلی روی شاهرگ تونسته تمام خون مقتوله رو خارج بکنه. برای تسریع در کارم از پا بیزونش کردن درست به شیوه سلاخی. بعدش هم بدن مقتوله رو شستن درست مثل این که خواستن تعطیرش کنن. مقتول اسم داره؟ بله مرجان فرازمند. آسمان فرازمند. قربان فکر نمی کنین چون من از نزدیک سرهنگ فرازمند رو میشناسم صلاح نباشه درگیر این پرونده بشم؟ برعکس فکر میکنم با توجه به آشنایی که با خانواده فرازمند داری تازه یه قدمم جلوتر باشی. هرچی نباشه اون دختر یکی از همکارهای قدیمی ما بوده. تو که خودت کارتو با سرهنگ فرازمند شروع کردی، اخلاق اون رو خیلی خوب میدونی. بفهمه ممکنه کار دست خودشو بقیه بده. البته این قضیه بین من و تو باقی میمونه. یه چیزی هست که سرهنگ رو راست نمیگه. برو سر اصل مطلب. اصل مطلب اینه که من نمیخوام فرازمند یهو پاش شلوغ بازی در بیاره. یادته که آخرین بار چی کار کرد؟ تا جایی که من میدونم سرهنگ فرازمند بعد از اینکه دخترش رفت امریکا باش قطع رابطه کرد. وقتی هم که آسمان برگشتی که اون دختر معصوم سابق نبود. به هر حال اون دخترش بوده. این پرونده دست یک افسر بسیار خبره افتاده. کار تو هم اینه که همیشه همراهش باشی. هر جا که میره، هر بازجویی که میکنه. وقتی اینقدر خبره است برای چی منو دنبالش را میندازی؟ ببین روانگر، اگه ما به فرازمند بگیم که شاگرد سابقش پیگیر پرونده قتل دخترشه، اونم با اون شناختی که از تو داره دیگه قشقرق راه نمیندازه. قاتلم که پیدا کردیم یه جوری همه رو در جریان میگذاره. و اگه پیدا نشد؟ پیدا میشه. پرونده قتل دادن سرگرد تدیون. دربارش خیلی شنیدم. مشکل اینجاست که تدیون تنها نمیتونه مسئول این پرونده باشه. چرا؟ ما نمیخوایم تدیون یه نفر اعتراف بگیره بچم طرف دبه در بیاره بگه به زور ازش اعتراف گرفتن. پس این چیزایی هم که راجبش میگن خیلی بی ربط نیست. نه یکی از بهترین هاست. هرچند ممکنه روشش مورد پسند ما نباشه. چرا این پرونده رو ندادیم به قزلباش؟ اون سرگرم یه پرونده دیگه است. تدیون به درد این پرونده بیشتر میخوره. چرا به مظنون در حال فرار از پشت شلیک کردی؟
اونم در حالی که یه بچه 6 ساله رو گروگان گرفته بود. اینو 100 دفعه گفتم. برای 101مین بار بگو. مظنون رو توی ساختمان متروکه پیدا کردیم ولی فرار کرد. مظنون چند بار اخطار داده. تیر هوایی زدم اما اون مرتب به طرفم شلیک کرد. اسلحه رو گذاشته بود تو سر بچه، یعنی که بود اونو بکشه. ولی شاهدایی که اونجا بودن میگن مظنون اسلحه رو به طرف بچه نگرفته بود. میگن تیر هوایی هم شلیک نکرد. اونا چه میدونن؟ همشون از ترس رفته بودن قایم شده بودن. مطمئنی به خاطر کشته شدن همکارت احساساتی نشده بودی؟ خودت بچه داری؟ اگه بچه تو دست یه قاتل بود چیکار میکردی؟ یا اینکه عذب موندی بس که گیر سپاس به همه دادی؟ موضوع رو شخصی نکن آقا. شماها موضوع رو شخصی کردین. هر کم شکایت داره بیا تو روی خودم بگی. مسئله شکایت مطرح نیست. راست میگی؟ نه جون من بیا شکایتم بکن. وقتی من دنبال قاتلای سریالی بودم کجا بودی؟ حتما با سهمیه دانشگاه با دخترها داشتی چیتان پیتان میکردی. این تدین از جوونیش کله شق و یه دنده بود. اینا نمیدونن دارن چی از من میخوان. بذارین تکلیف رو روشن کنم. شما میخواین وسط این پرونده من جاسوسی مسئول تحقیقشو بکنم. نگرانی شما هم برای فرازمند ظاهریه. مشکل تدین از جای دیگه آب میخوره. این آقایون از بازرسی هستند و از ما خواستن باشون همکاری کنیم. کسی بهتر از تو از پس این کار بر نمیاد. جاسوسی؟ انجام وظیفه. پلیس باید مورد اطمینان مردم باشه. حالا شما فرض کن یه پلیس سر خود وسط خیابون هفتیر کشی را بندازه. خب معلومه برای هیچ کدوم از ما صورت خوبی نداره. البته هیچ مدرکی از رفتار تندش در دست نیست جز شکایت یه مش خلافکار و قاتل و تزریقی. اینا دارن معامله میکنن. معامله یه طرفه. خب این وسط چی گیر من میاد؟ روانگر. مهم نیست. اگه بتونی ثابت کنی که تدین از روش‌های غیر معمول استفاده میکنه که نباید بکنه، ترفیع مقام با یه قدردانی ویژه. در ضمن میتونی دوستای خوبی تو این بخش ما پیدا بکنی. پس به شرط اینکه جای ذکر نشه که این اطلاعاتو من در اختیار شما گذاشتم. قبول؟ به شرط اینکه مدرک مستدل به دست بیاری. باشه؟ زودتر از اینا منتظرت بودم. به محض اینکه شنیدم اومدم برای عرض تسلیت. سربازای جنگای صلیبیتون هنوز دارین؟ تو که میدونین صلاح‌الدین شخصیت محبوب منه. کتی تو درار بشین، اینجا گرمه. شما برای شناسایی نرفتین؟ تو که رفتی لزومی نداشت من برم. من برای شناسایی؟ برای چیش مهم نیست. مهم اینه که جسدشو دیدی. نمیخواستم ببینمش.
تنها چیزی رو که دوست دارم ازش به یادم بمونه خاطرهای کودکیش، دوران معصومیت. بعد از کالبد کافی اجازه دفن میدن. میدونم شما تو شرایطی نیستین که بخواین تدارک مراسم ختم رو ببینیم. من ترتیب همه چیز براتون میدم. ممنون. اگه به خاطر حرف مردم نبود دلم نمیخواست تو هیچ کدوم از مراسم شرکت کنم. حالا گذشته، اون دیگه زنده نیست. اون همون موقع که دنبال مادرش رفت اونور دنیا رابطه اونو خراب کرد و وقتی که برگشت اون کارا رو کرد دیگه همه چیز رو از بین برد. حق دارین، ولی دخترتون کشته شده. حقشه که قاتلش پیدا شه و به مجازاتش برسه. شاری شد. این دفعه چقدر تو ماشین تمرین کردی که این حرفا رو بزنی؟ این دفعه هیچ بار. شرمندم پسرم. چیز دیگه برای پذیرایی ندارم. 10 روزه که از خونه بیرون نرفتم. میتونی اقلا گلوتو تازه کن. کیان نژاد منم درگیر پرونده آسمان کرده. اون میخواد خیالش راحت بشه که دیگه من مثل اون دفعه شروع بازی در نیارم. بهش بگو من پشم و پیلم برای این کارا دیگه ریخته. نه، من خودم هم داوطلب بودم. میخوام مطمئن بشم طرف حتما گیر میفته. تو هنوزم دوستش داری؟ حتی بعد از این که نذاشتم با هم ازدواج کنی؟ حتی بعد از اون برخورد تندی که با تو داشت؟ شاید منم به تقصیر نبودم. یعنی چی این حرفا؟ همین که گفتم، من بدون اجازه سرهنگ کاری نمیکنم. از بس که بی‌خاصیتی. من 7 سال توی آمریکا تنها زندگی کردم. به بابام چه ربطی داره؟ من توی سن و سال دیگه وکیل وسیل نمیخوام. خودم برای خودم تصمیم میگیرم. بابام سالهاست که از من متنفره. معلومه که هرچی بگی میگه نه. تندی؟ با من که اینقدر دوست دارم. شرمنده. من به یه اصولی معتقدم. ما بدون اجازه سرهنگ نمیتونیم. بیورزه. چرا به اصول من احترام نمیذاشت؟ جواب من یک کلمه است. نه. از شما انتظار نداشتم مخالفت کنید. تو اداره کسی اینو نمیدونه. وگرنه من سر این پرونده نمیذاشتم. عشق مثل دیوونگی، دلیل و منطق نمیخواد. میدونی علت مخالفت من با ازدواج شما تو نبودی، اون بود. اون لیاقت تو رو نداشت. تو مثل پسر منی. من اونو بهتر از تو میشناختم. نمیتونست تو رو خوشوقت کنه. حتی نتونست خودشو خوشوقت کنه. با اینکه خیلی از دستش عذاب کشیدم، ولی این دلیل نمیشه که نخوام قاتلشو بالای دار ببینم. هیچ وقت تیراندازیم خوب نبوده. میگم هیچ وقت تیراندازیم خوب نبوده. حساب داری؟ عملیاتی. خوبه. شما رو دنبال دزد قاتل تو خیابونا نمیفرستن. چرا؟ چون بعد با یه تیر زد خلاصشون کرد. سرگرد نادر روانگر. پس تو اونی هستی که باید دنبال من ول بگردی. اگه قرار دنبالم بیای بهتر از الان بیای. میخوای سر نخامون رو با هم بررسی کنیم؟ بی خودی دلتو صابون نزن. کیان نژاد و امادی تو رو گذاشتن که منو بپای. دنده‌دارش اینه که نمیتونن منکر تخصص من بعد از این همه سال بشن. آدمایی با سابقه شما الان سرهنگ شدن. تو این پرونده به روش من کار میکنی. سوال نمیکنی؟ چرا اما اگرم نداری. شیر فهم شد؟ اون وقت اگه اشتباه کردی؟
قانون اول، من هیچ وقت اشتباه نمیکنم. هیچ وقت. قانون دوم، اگه فکر کردی که حق با تو و من ممکنه اشتباه کنم، یاد قانون اول بیفت. اسخر یه دست پاچه و زبون بده ببینم. تو چی میزنی؟ کله پاچه سر زور. کله پاچه که صبح و ظهر و شب نداره. در ضمن یادت باشه تو گزارشت بنویسی که تدین رفت کله پس. حالا بذار یه چیزی رو من بهت بگم. من اینجا نیستم که تو هر کاری میکنی گزارش بدم. اگه میخوای بدونی ازم خواستن، آره ازم خواستن. من به پدرش قول دادم قاتل دخترش رو پیدا کنم. حالا اگه میخوام به تو مدال بدن ندن، اخراجت کنن نکنن، ایناش به من ربطی نداره. من فقط میخوام قاتل اون دختر پیدا بشه. دیگه هم اینقدر متلک ننداز. قبول. اسخر یه مغزم بده. تو هم بهتره بدونی که برای من هیچ فرقی نمیکنه یه دختر خیابونی دیگه از خیابون این شهر کم بشه. ولی کار من اینه که اون ناکسی که این کار کرده پیدا کنم. مغز این که کار نکرد. مغز تو چی؟ خب شب قتل آسمان با یکی از سفارتی‌های مقیم ایران بیرون رفته. اون آخرین نفری بوده که آسمان رو زنده دیده. آسمان دیگه کیه؟ اسم دختر مرجانه. همه بهش میگفتن آسمان. پس اسم هنری هم داشته. بالا اسمش بنویس یادم نره. من یادم نمیره. این سفارتیه چی؟ باید پیداش کنی. نمیخواد زحمت بکشی. من ردشو گرفتم. طرفی ایرونیه به اسم بهرام جهانبخش که تابعیت کشور دیگه ای رو گرفته. الانم برای کشور جدیدش تو ایران کار فرهنگی میکنه. ولی نباید ازش سوال کنم. اولا که طرف مسئولیت سیاسی داره. دوما روز بعد از قتل از مملکت خارج شده. سوما من با راننده‌اش حرف زدم. گفت که دخترها رو دم یه برج پیاده کردن و رفتن. بعدم جهانبخش انقدر تو ماشین کسافت کاری کرده بوده که بیهوش شده بوده. راننده‌شون از ماشین برداشته برده خونش. تازه زنده مرجان فرازمند براش خیلی بیشتر میصرفیده تا مرده. حرفای این راننده چقدر قابل اعتماده؟ خیلی. یه موبایلم کنار جسد پیدا شده. انگار که میخواستن ما پیداش کنیم. اسم یه سری آدمم توش سیف شده که به درد ما میخوره. خب پس با این اطلاعات بهتر بریم سراغ دوست پسر سابقش حامد رضا. نه، اول میریم سراغ دوست جونجونیش مریم رهنما. تو با خانمت هم همینقدر بدعنقی؟ دفعه آخرت باشه راجع به زن و بچه یا اصلا خانواده با من حرف میزنی. شیفرم شد؟ یه لجباز دیگه مثل آسمان. من سرگرد تدیان، همکارم سرگرد توانگر از دایره جنایی. خانم رهنما رو کجا میشه پیدا کرد؟ اشتباه گرفتی قربان. خانم رهنما خانم بسیار خوبی هستن، با کلاس، با شخصیت، با بقا. در ضمن مدیر دلسوزی هم هستن. شوناتشون رو همیشه رعایت میکنن. عیدی بندر قرو همیشه به گفتم خانم رهنما کجاست؟ طبقه ششم حساب داری. اسم من روانگره. چی؟ گفتی توانگر، اسم من روانگره. پس روانگری نه توانگر. تو چی؟ تو هم با خانمت همینقدر یوبسی؟ با این حقوقا که کسی به اون زن نمیده. زن گرفتن چه ربطی به حقوق داره بچه؟ برو ببین اشکال کارت کجاست. اون وقت شما مدرک روانشناسیتون از کدوم دانشگاه گرفتین؟ بله. خانم رهنما؟ فرمایش. من سرگرد تدیان، ایشون هم همکارم روانگر از دایره جنایی. سلامت رفته طبقه 8. ببخشید؟ مگه شما از دایره جنایی نیستی؟ خب من میدونستم همین امروز فردا میان میگیرن میبرنش. قیافش هم از اول عین قاتلای سریالی بود. راستشو بخواین یه چند باری این پرت و هم پلاها چیه میگی خانم؟
ما اومدیم اینجا راجع به مرجان فرازمند از شما سوال کنیم. آقا لطفا مؤدب باشین. آسمان؟ بله همون مرجان فرازمند یا آسمان. چیزی شده؟ حالش خوبه؟ اون شنبه شب به قتل رسیده. دروغ میگین. دیروز صبح جسدش رو پیدا کردن. کی این کار کرده؟ امیدوار بودیم شما یه اطلاعاتی به ما بدین. منظورتون چیه؟ من از کجا باید بدونم؟ نمیشینی؟ شما دوستش بودین، از همه چیز خبر داشتین. اون دشمن یا خاطرخواه خلوچلی که حسود باشه از همین جور چیزا دیگه تو زندگیش نبوده. خب کیه که از اینجور آدم ها تو زندگیش نداشته باشه؟ یه پسری بود خیلی چشش دنبال آسمان بود، بعدش هم زود رفت. حامد رزاقی؟ بله، یه مدتی اینجا با ما کار میکرد تو شرکت، بعدش هم زود بیرونش کردم. چرا؟ خیلی پسر عوضی بود، خیلی. منم خیلی به آسمان میگفتم محل این پسره نذاره، ولی خب اون اوایل گوشش بدهکار نبود. این آخریان فهمیده بود پسره به دردش نمیخوره. آسمان که تجربه هیچ کاری نداشت. همون اولا هم به عنوان کارآموز استخدام شده بود. همون موقع بود که با حامد آشنا شد. پس حرفش درو داشت. بنده خدای حامد خیلی خاطرخواه شده بود، تا اینکه کم کم نامه‌های شرکت خودش مستقیما به دست القاییان میداد. آخه قدیما فقط اونا رو دست منشیش میسپرد. آسمون همیشه میدونست چجوری مردا رو دنبال خودش بکشونه. بالاخره هم کاری کرد که القاییان منشی خودش رو بیرون بکنه و آسمون رو بذاره جاش. حالا ببین بگیم بلا سر خودت نایما. آسمون حسابی اونو خر کرده بود. مگه سیغش نیستی؟ خب خری دیگه، بگو عقدت کنه. پسرم که چند سن و سال به دردتو نمیخوره. فکر کردین خوشگلیت تا که میمونه؟ 5 سال دیگه؟ نه 10 سال دیگه؟ نه 15 سال دیگه. بعدش چی؟ نمیدونم کدوم نامردی به حامد خط داده بود که آسمان و القاییان با هم ارتباط دارن. چرا جواب تلفن‌های من نمیدونم؟ نمیدونین حامدم که قاطی کرده بود و رفت حسابی اونجا شلوغ بازی در آورد. بعد رفت شکایتشو پیش آقای القاییان کرد و اونم انداختش بیرون. حامد سعی کرد تلافی کنه؟ تهدیدی، اذیت آزاری؟ خیلی. انقدر مزاحم تلفنیش میشد، هی زنگ میزد قطع میکرد، زنگ میزد قطع میکرد. اصلا کلافه کرده بود آسمانو. اصلا من خودم شاهدم. 2-3 بار زنگ زد تهدیدش کرد که میکشد. اصلا این آخریا که زد ماشینش آتیش زد. به پلیس گفتین؟ نه آخه هیچ سند و مدرکی نداشتیم که بخوایم ثابت بکنیم اون آتیش زده. فکر میکنی چرا ازش میترسید؟ از حامد؟ نه بابا، بچه رو میذاشت سر کار. اون میگفت میدونه کار کیه ولی میخواد تحویلش نگیره. شما در جریان بودین که از راههای دیگه هم داره پول در میاره؟ حالا چه عرض کنم؟ البته من در این مورد باش صحبت نمی‌کردم. این آقای القاییان در این مورد ناراحت نمیشد؟ دیگه اون موقع اصلا القاییان با آسمان در ارتباط نبود. بعدش هم از خداش بود که از آسمان خبری نباشه. میترسید زنش بو ببره. شما مشکل خاصی باش نداشتین؟ ببینین، اگه من میخواستم مثل آسمان باشم الان جای رئیس شرکت باید میبودم. متاسفانه الان رابطه ها جای ضابطه ها رو گرفته. این شرکت رو من تنهایی دارم میگردونم. من خدا رو شکر وضعم من بد نیست. ماشین آخرین مدلمو دارم، چند تا مغازه دارم، خونه دارم. فکر نمی کنم دیگه سوالی مونده باشه. تو سوالی نداری؟ خب حالا میریم سراغ حامد؟ نه اول میریم سراغ القاییان. من سرگرد تدین، ایشون هم سرگرد روانگر از دایره جنایی. باید با آقای القاییان حرف بزنیم. متاسفم. ایشون برای یه جلسه کاری خیلی مهم با شرکای ژاپنیشون رفتن بیرون. فعلا که امکان نداره. میتونیم وقت بگیریم بعداً تشریف بیاریم. ببین زوزنقه، قرآن آشنا نزن. فکر نکن از سراوات کشول آوردنت اینجا و منگنه دادن دستت شدی سوفیا داره. با آقای خوب اگه لطف کنن سر کار تشریف دارم. آقای القاییان من تا هر وقت خواستن در خدمتتون. جوش آوردی؟ خب که چی؟ هیچی، منظورم که این دختره منشیه خیلی تقصیری. خب که چی منظور؟ میدونی
کجا میشه این حامد رزاقی رو پیدا کرد؟ آره تو نگران اونش نباش. چی شو؟ میگه بذاری شیفتم تموم شه بعد. ها؟ 2 ساعت دیگه شیفتش تموم میشه. میگه وایس. ایوام نداره. حامد رزاقی؟ بله. میخوایم باهات حرف بزنیم. داشی میخوای صفا با هم بیاری حرف بزنی؟ نه عزیز. بهتره بریم یه جای خلوت با هم حرف بزنیم. الان سر شیفتم، برو بعدم بیا. برو نوکرت. آقا بیلی. آقا. شیفت داره. منم شیفتم. ببینم. بله چیز بدی نیست. آقا سینما مدیر دارم. برای خروجی رو پا. اینجا چیکار می‌کنی؟ یه برو بیرون. برو کنار. بابا خیلی بچه بازی چی در میاری؟ خب بگو چه وقتی داره خودم میاد دیگه. هر چی میخوای من انجام بدم. برو به شما ربطی نداره. گفتم برو تو. بفرمایید پلیس. جنگ مگه آخه اینجوری برخورد می‌کنی؟ بگو چی میخوای من جواب بدم. میزنی واسه چی آخه؟ گفت این آقا دیوونه میمونه است. دستش نجاتمو بده دیگه. به خوراکی هم که داری. توضیح میدم. مال من نیست، واسه کسی نگه داشتم واسش. این چی؟ موبایلمه. این مال خودت. من یه سوال میکنم. جواب بدی کاری باهات ندارم. ولی اگه انگولک بازی دراری همچی میزنم تو مغزت که با این زمین یکی. فهمیدی؟ بله بگو چی شده من اصلا. آخرین بار مرجان فرازمند رو کی دیدی؟ ها؟ نظر حرفمو دوباره چی تکرار. میزنی؟ خب سوال روز من جواب بدم. نه خیلی وقت ندیدمش. تو رو قرآن در مورد دست این آدم نجات بده دیگه. گفتی این بابا دیوونه است ولی نتونید دیگه. من ندیدمش. آسمان فرازمند کشته شده. خب خبرو شنیدی. حالا حرف بزن. آدم از خودت در نیار. شما چی داری میگین؟ شما فکر کنید من کشتمش؟ داری میگین آسمان الان من کشتم. با من عاشقش بودم. حتی وقتی ولت کرد رفت؟ 2 ماه بود ندیده بودمش. 2-3 بار زنگ زدم به اون دوست دیوونه‌ش مریم راهنما دکم کرد. اصلا اون باعث شد که ما از هم دیگه جدا شیم. بعدش هم که دکم کرد من بهش زنگ میزدم اون خودش هم باز منو دک کرد. همشون دکم کردن منو. برای همین ماشین آسمان آتیش زدی؟ این حتما اون رفیقش گفته. خدا آسمان میدونه آتیش زدن ماشین کار من نیست بابا. اون بهم گفته و 1000 دفعه بهم گفته به عمم میگه من دانشگاه رو ول کردم. با تقصیر من نیست. اون واسه که ما رو از هم جدا کنه میاد به آسمان میگم مزاحم تلفنیاش من بودم. با یکی آدمو دوست داشته باشی که نمیری مزاحمش بشی. من مزاحم تلفنی اونم نبودم. دیروز عصر تا دیروز صبح کجا بودی؟ من همینجا سینما بودم. بعدش چی؟ بعدش هم رفتم خونه 12 من خونه بودم. از اون اتاقیام میتونی بپرسی. فقط دسترس باش. گم بشی کابوس میشم میام تو خوابت حجات پا نشی. چشم. خیلی خوب. دماغت. باشه خدافظ. بهت که گفتم بچه اطلاعات خیلی چیز از این بابو دارن. چیزه به درد بخور. طرف هم خرپول هم خرزور. حواس جمع باشه. من به چقدر معتبره؟ خیلی. خیلی متاسفم که نتونستیم زودتر در خدمت آقایون باشیم. ایشون آقای جلیل فارسیان، وکیل و مشاور حقوقی شرکت و خانواده ما هستند. چه کاری از دست ما برمیاد؟ من سرگرد تدیان، ایشون هم سرگرد روانگر از دایره جنایی. شما آخرین بار مقتول کی دیدی؟ خیلی یادم نیست ولی فکر میکنم همون روزای آخری که تو شرکت بودن.
حدوداً 2 ماه پیش. یعنی میخواین بگین که چهارشنبه گذشته بعد از ظهر اونو ندیدین؟ موکل من جواب سوال شما رو دادن. جواب کامل رو ندادن. دادین آقای القاییان؟ شما لازم نیست به این سوال جواب بدین. بله. من آسمان رو هفته پیش دیدم تا باش تصفیه حساب کنم. تصفیه حساب شخصی؟ نه مالی. ما به ایشون یه بدهی داشتیم که باید پرداخت میشد. چرا خودتون تنهایی رفتین؟ قسمت مالی میتونه چک رو براشون بفرسته. خب آسمان خودش خواست که من تنها برم. ایشون خواستن یا شما خواستید تا گند قضیه در نیاد؟ حد خودتون حس کنید آقا. یه دقیقه ساکت باش ببینم. این عکس‌ها چهارشنبه قبل گرفته شده. آسمون بهتون زنگ میزنه، حق و سکوت میخواد. شما با یک کیف پرپول میرین سراغش. حق و سکوت بره چی؟ چرا قصه میبافید؟ واسه اینکه تو اون مدت که آسمان منشی شما بوده چیزهایی رو فهمیده بوده که میتونست دودمانتون رو به باد بده. شما انگار فیلم‌های پلیسی زیاد میبینین. ای بابا چقدر پارازیت میدی تو. همین الان بهت دستمند میزنه ها. آقای شاپوریان که اسم فامیل خانومتو گذاشتی رو خودت. خانم فرازمند میدونست که تو از خودت هیچی نداری. همه ثروتت مال خانومته. بدون اونم آب نمیخوری. بعد بهت میگه یا پول به من میدی یا میرم همه چی رو میذارم کف دست خانومت. همه روابط نامشروعت و زدوبنداتو. شما لازم نیست این مزخرفات گوش بدین. شما هم موقع قصه بافیتون تموم شد بهتر اسناد و مدارک برای دادگاه آماده کنی. ما حتما از شما شکایت میکنیم. فارسیان میشه چند دقیقه بیرون منتظر بمونی؟ آقای القاییان خواهش میکنم. همه داستان اونطور که شما فکر میکنید نیست. خب تعریف کنید. با آسمان رابطه داشتم. درسته. من بزنم خیانت کردم. درسته. اولش به نظرم دختر زرنگی می اومد. فکر کردم میخواد خودشو بکشه بالا. آخه خودم از پایین شروع کرده بودم. دوست داشتم بهش کمک کنم. وانمود میکرد منو دوست داره. راستش منم کم کم داشت ازش خوشم میومد. من توی کارم آدم موفقیم ولی تو زندگی شخصیم تنها. بالاخره این تنهایی مثل عقده از یه جایی بیرون میزنه دیگه. ما رابطمون خوب بود تا اینکه یه روز اومد و به من گفت تکلیفمون باید معلوم شه. ما که صیغه شدیم. مشکل چیه؟ صیغه به چه درد من میخوره؟ من دوست دارم با هم ازدواج کنیم. اینجوری دوستان بهم میگن زندگیم رو هواست. دختره زده بود به سرش. این اون دختره رهنما. یا شاید هم بوی کباب شنیده بود. من که نمیتونستم زنمو به خاطر یه هوس طلاق بدم. من نمیتونم همزمان. من حتی اسم فامیل خانومم رو خودم گذاشتم تا اسمم رو شرکت باشه. تو میتونی زنتو طلاق بدی با من ازدواج کنی. چجوری راضی شد؟ آسمان میدونست من نمیتونم زنمو طلاق بدم. وقتی فهمید چیزی گیرش نمیاد با یه مرد دنجوان به اسم زیا معمار دوست شد. مثل اینکه طرفم خیلی بهش میرسید، برای همینم کارشو ول کرد رفت. یعنی در واقع دیگه نیازی به کار نداشت. ولی نمیدونم چی شد که یهو دوباره سر و کلش پیدا شد. بله؟ الو منوچه؟ جانم؟ من باید تو رو حتما ببینم. الان که امکانش نیست. باید بیای. وگرنه خیلی دیر میشه. منو ببخشید. خلاصه به هر ترفندی بود منو کشون که ببینمش. خوب سر وقت اومدی. تو گفتی بیا منم اومدم. کار فوری چیه؟ خب این یعنی چی؟ منظورت چیه؟ خیلی ساده. این مدارک چه دست اداره مفاسد اجتماعی بیفته، چه دست اداره مالیات و چه دست خانم القاییان، نه تنها تمام اموالتو از دست میدی بلکه باید تا آخر عمرت تو زندان بپوسی. داری منو تهدید میکنی؟ تهدید؟ نه، دارم موقعیتتو بهت تذکر میدم. از من چی میخوای؟ $700,000. من اگه میخواستم از این باجا بدم تا حالا بعد از این مملکت میرفتم. میدونی چیش جالبه؟ تا حتی نمیتونی این ریسکو بکنی که بخوای به من بلوف بزنی.
پس به همین راحتی به این نتیجه رسیدین که پول رو به آسمان بدین و امیدوار باشین که سر کلش دیگه پیدا نشه. درسته؟ پولا رو آوردی؟ مدارک چه اون سطل آشغاله؟ از کجا مطمئن بودین که آسمان از اون مدارک کپی نداشته؟ مطمئن که نبودم، ولی چاره دیگه هم نداشتم. اون داشت زندگی منو تهدید میکرد. شنیده بودم اون طرفی که باهاش دوست شده آدم غالطاق و خطرناکیه. از کاباردارای قبل از انقلاب بوده، الانم اینجا یه رستوران داره. فکر میکنم خارج از کشورم یه کلاب زد و بندای خیلی زیادی میکنه. شاید اون زیر پاش نشسته باشه که بیاد منو تلکه کنه. ولی آسمان اصلا از اون تیپ آدما نبود. شما شنبه شب که قتل اتفاق افتاد تا صبح یک شنبه کجا بودین؟ من معمولا بعد از کارم میرم اسکواش بازی میکنم، بعدش هم میرم خونه. اون شبم دقیقا همین کارو کردم. پس خانمتون میتونن شهادت بدن. اونو درگیر نکنین. اون چیزی از این قضایا نمیدونه. تو دردسر میافتم اگر چیزی بفهمه. شما متوجه هستید که انگیزه زیادی برای قتل خانم فرازمند داشتید؟ میدونم. منم جای شما بودم به همین نتیجه میرسیدم. ولی باور کنین کار من نیست. برای همینم همه چیزو براتون تعریف کردم. براتون متاسفم. شما فعلا یکی از مظنونا هستی. بازداشت نیستی ولی از شهر نرو بیرون. ما مجبوریم این پرونده رو بدیم اداره مالیات و مفاسد اجتماعی. ببخشید. فکر میکنم هنوز یه راه حل دیگه‌ای بین ما وجود داشته باشه که در نظر نگرفته باشیم. یه سرمایه‌دار موفق موقعیت شناس خوبی هم هست. شما این دفعه موقعیت رو عوضی گرفتید داداش. سرگرد، من قاتل آسمان نیستم، ولی مطمئن باشید اگرم بودم به شما نمیگفتم. خداحافظ. واقعا جالبه. حتی این بابا که برای بچه ها روها بره، از چرا تا حالا جلوشو نگرفتن؟ نمیدونم. آسمان تو چطور تونستی با این آدمای کثیف دمخور بشی؟ بازی میخوام، رستوران تعطیله آقا. با آقای زیا معمار کار داری. پلیس. بفرمایید عزیزم. آقایون از اداره آگاهی اومدن با شما کار دارن. علوی رفته باشم. بفرمایید. بفرمایید. سلام علیکم. فرمودن شما پلیس مالیز هستی؟ نکن خلافی از ما سرزنه خدایی نکرده ها؟ خیلی پوله. مال ما نیست داشت، مال مردمه. دست و امانته. اگه امانت نبود قابلی نداشت هنوزم. حسن 2 چای برده بیا. شما شنبه شب تا یک شنبه صبح کجا بودین؟ دست شما درد نکنه. یه ده بفرمین بازجوییه دیگه. میگفتین دفترتون خدمت میرسیدم. حالا نکنه دور جون کسی مرده. آسمان فرازمند. آسمان فرازمند چی؟ شنبه شب به قتل رسیده. بگو جون زیا. جون زیا. حسنا اردا همه شنبارالله از سبا. از سبا. من تازه دیشب خارج اومدم. بعدا صبحم دارم میرم. شاهد داریم؟ 1000 نفر. حتی اینجا نیستن ها، اون طرفن. بلیط هم هست. لازم باشه خارجم میام. تشریف بیارین در خدمت باشیم حاج آقا. من حاجی نیستم. خدا قسمت کنه.
حسنا شتاقلا آلایبو وردا از سیبا اوده دو یا این یا این اوده دو اوزگو بخشینا بچه های ما زبون دیگه که حالیشون نیباد باشه اینجوری حرف زد. شش کاللو ادارنا شما هم اهل بخیه ای؟ تو اون داغ بق میزدی ما کارمونیم بود. خوشم اومد. رفیقمون از ماست. ماستونه که کیسش میکنن. ما نمیخوایم انبار بالا رو ببینیم. حالا اگه ببینیم چی توش پیدا میکنیم؟ چیزایی که به اماکن مربوطه. به بخش شما ربطی نداره. شما چه جور رابطه‌ای با آسمان داشتین؟ رابطه خواهر برادری. عین خواهرم. شما خواهرت هم ساعتی اجاره میدی؟ منه؟ خودت میدونی که من میدونم. اونی که روش نشستی قهوه‌ای تر از این حرف هست. واسه من آرسنال اوپن بازی در نیار. ماجرای اون رابطه هم میدونم. شما مگه صدقی نیستین داشت؟ باید احترام شهرونداتون داشته باشی. این رفیقت همیشه اینجوریه؟ فکر نمی‌کردم انقدر نازک نارنجی باشی. پیاده‌شو با هم میری. نمکتونم که هستی. توصیه میکنم همدیگر رو تحریک نکنین. به رفیق خودت بگو. این رفیق من نیست. پس با شما مشکل داره. ما مشکلی نداریم اگه شما برامون بترشین. واسه ببینم. پس اومدی اینجا واسه تلکه اونه که چوب حراج بزنن رو دختر مردم. نمی‌دونم دختر فک فامیلم داره. تا حالا کجا بودی داش؟ باباشی نهشی داشی خاطر خاشی خب بگو ما هم بدونیم دیگه. عضولی فوش به اوی تو ایومدنا. پس اگه حال میکنی دست من بزن ما رو برده ببر. حدس میزدم بخارشو نداری. از خوش اومدی. اول بریم نقشاتونو بکنی بعد بیان امتحان سنسه. خوب گوش کن زیا خان. خواب راحت نکن چون خوبشه برات دارم. دفعه دیگه جلو من از این در میری بیرون. شروع سرد داری. بله. الو. بله. زودی واسه مهمی به دستتون میرسه که هویت شخص مهمی رو براتون روشن میکنه. منتظر باشین این پیام. تو کی هستی؟ برو بابا. خدا روزیت جای دیگه حواله کنه. الو. یه بره میونه این همه گرگ. هر کدوم از اینا میتونن قاتل باشن. مهم نیست که موقع قتل شاهد داشتن. به هر کی 100 تا بدی برات آدم میکشه. پس با این حساب حامد رزاقی از لیست خارجه. چرا؟ دیدی چقدر نگران بود تا همش از اوضاعش خبردار نشه. خودش که پولی نداره. اون چندرغازی هم که از همش میگیره خرج جنس میکنه. ممکنه حامد رزاقی با خرج همش میاد تهران تا درس بخونه. روزام تو شرکت الغاییان پاره وقت کار میکرد. امیدوارم خوشت بیاد. حامد با دیدن مقتول عاشقش میشه و میخواد بهش بفهمونه که دوستش داره. خیلی هم سعی میکنه نظرش رو جلب کنه. اما وقتی میبینه که آسمان ماهی گلتری تو طورش افتاده کفری میشه و تصمیم میگیره بره ماشین آسمان رو آتیش بزنه. حامد مرجان فرازمند و باعث تمام بدبختیاش میدونسته. تو اینجا چیکار می‌کنی وقت شب؟ حتما خواسته انتقام بگیره. نه بابا مسیرم اینوری بود. حالا بیا بالا کارت دارم. حرف حسابت چیه؟
به ریخت حامد نمیخورد که جربوزه این کار رو داشته باشه. من به القایان بیشتر شک دارم. شده بود پول تو جیبی خانم. آسمان کم کم میفهمه که القایان بیشتر میتونه بدوشه. بنابراین چون به تمام اسناد شرکت دسترسی داشته اونا رو کپی میکنه و بعد سعی میکنه تا از القایان حق و سکوت بگیره. حق و سکوت؟ حالا بیا بالا. حرف حسابت چیه؟ آقا مزاحم نشو. شاید هم این خانم القاییان بوده که به رابطه شوهرش با مقتول پی برده بوده، خواسته تلافی کنه. ایده سرکیسه کردن القاییان مال معمار بود، ولی آسمان وقتی $700,000 رو میگیره میگه چرا بدمش دست معمار، همشو خودم برمیدارم و میرم. معمارم قضیه رو میفهمه. همون من که میدونم خودت بیرون نیومدی، اونم با اون همه سند و مدرک که زیر دستت بود. حالا خوب گوش کن چی میگم. این به نفع هر دومونه. میری پیش اقلانیان، پولو که ازش گرفتی میاری پیش من. نقشه هم که مال منه. ولی یه چیزی رو بهت بگم، اگر بخوای منو دور بزنی شاهین معینه تو یکی میکنم. داشتم رد میشم تو رو دیدم. بیا بالا، بیا سوارشی بیا بالا. حرف حسابت چیه؟ راهنما چطور؟ اونم میتونه قاتل باشه؟ نه بابا، مسیرم همین بره. یادت حامد میگفت با آسمان خیلی حسادت میکرده، تازه زیر پاکشی آسمان هم میکرده. حرف حسابت چیه؟ به هر حال بهتره به آدم حسودی کنن تا دلسوزی. تدین هنوز نمیفهمه آسمان با کاری که کرده هر جا رفته برای خودش یه دشمن تراشیده. همه اینا میتونن قاتل باشن. در این حال مدارک ما اونقدر کامل نیست که بشه رو مظنون خاصی دست گذاشت. واسه کثافتکاری دیگه شون شاید، ولی واسه قتل نه. بله جان سرگاه تدین، سلطان غلامرضایی هستم. بفرمایید. قربان، حامد رزاقی به قتل رسیده. کی؟ همین دیشب جلوی سینما آفریقا. بفرمایید، خبری نیست. بفرمایید. آقا کجا؟ جنازه رو تو تانکر زباله پیدا کردیم. آتیشش زدن. همه بدنش سوخته. بچه‌های سینما زباله رو بردن بیرون، جسد رو بودن. کی این اتفاق افتاده؟ به نظر میاد دیشب به قتل رسیده. همون دیشب هم تو جنازه رو تو سقف دیدم. بیش از سر انگشتی هم نیست. این قضیه رو پیچیده می‌کنه. اون راحت‌ترین مظنونی بود که میشد پیداش کرد. این کار همونی که آسمان کشته؟ شاید هم کار یکی از مواد فروش‌ها. تدین الان قاطی کرده. راحت‌ترین مظنونش به قتل رسیده. سلام. سفارشیه. لطفاً اینجا رو امضا کنید. مرسی. ممنون. خدا دست از درد نکنه. خدا پشت پناه. نامه دادی. چیزی شده مهوش جان؟ من به عنوان همسرت، سرمایه گذار و سهامدار عمده شرکت القاییان باید یه چیزی رو محترمانه به عرضت برسونم. اگه فکر میکنی که تو این شرکت رو به اینجا رسوندی و بدون تو شرکت من با سر زمین میخوره، باید بگم که سخت اشتباه میکردی. یا اگه من در زندگی زناشویی کوتاهی کردم و برات کم میذاشتم، باید زودتر این جریان رو به من میگفتی تا من میدونستم. اما تو جاش چیکار کردی؟ با هر آشغالی رفتی بیرون، آبروی منو به کثافت کشوندی.
حالا باید قیمتشو بپردازی. کار ساده ایه. زندگی تو، هویت تو، پول تو، شرافت تو ازت میگیرن. تو دیگه جات اینجا نیست. اگه به خاطر بچه اون ور آبم نبود که نمیخوام یتیم بشه، میدادم مثل سگ از همینجا آویزونت کنن تا دل و رودت بریزه کف خیابون. حالم جور بلاستو جمع کنه، از اینجا برو بیرون. گورتو گم کنه، از شرکت من برو بیرون. گم شو! آقای شاپوریان لطفا ساختمون رو ترک کنید. لازم پرونده طلاقتون به جریان افتاده. تو اون کیف اسنادی هست که به شما تعلق نداره. موبایلتون هم پس بدید. کلید ماشینم بذار رو میز. اونم زیر اسم شرکته. بدبخت تو هیچی از خودت نداری. حتی پول لباس تنتو من دادم. در ضمن چک 4 میلیاردتون دوشنبه میره بانک. بهتره پول کافی تو حسابتون باشه. حساب ما مشترکه. فقط یه چیزی یادت باشه. اگه من نبودم تا حالا ثروت پدرت به باد رفته بود. اون یه چیزی میدونست که شرکت رو سپرد به من. گم شو. شما هم میتونین برین. لعنتی. این پلم که باز شده. نه آقا، بازش کن. مثل اینکه این آسمان شما خیال سفر داشته. میخواستی از اینجا بکنی بری؟ میخواستی همه این آشغالایی رو که دورت بودن ول کنی؟ حیف که دیر جنبیدی. یه رمز بده ببینیم. 13/10/1361 تاریخ تولدشه. باز نکرد. 26/3/1323 تاریخ تولد پدرشه.
نشد. بزن پریچهر. اسم مادرشه. خودشه. خوبه شجرانهاش هم حفظی. به این فایل ها یکی بعد از مرگ آسمان دسترسی داشته. آخرین بار 48 ساعت پیش آپدیت شدن. اینجا مدرک به اندازه کافی بر ضد همشون هست. این غیر ممکنه. هیچی غیر ممکن نیست. تنها کسایی که میتونن با خونه آسمان آشنا باشن راهنما، الغاییان و معمارن. اول باید بریم سراغ راهنما. بسیار دشوار است. چرا روسینی را انتخاب کردید؟ اگر در کار خواندن روسینی را انتخاب کنید صدایتان حفظ می شود. کارهای روسینی به سبکی است که برای خواندن آنها باید به زیر و زبرهای صدایتان سرعت دهید. به همین گونه باید حد اکثر تواناییتان را برای کشیدن صدا به نوت‌های بالا و پایین، سرعت، چسبندگی کلمات و نوت‌ها به یکدیگر و ادامه جملات موسیقی با ارتباط. این آدرسی که میگم یادداشت کنید. به قاضی ویژه قتل و بچه‌های تشخیص هویت هم اطلاع بدید. تو به چه حقی اجازه وارد دفتر رئیس شدی؟ بشین بابا. الغایان کجاست؟ منظورتون شاپوریانه؟ آره دیگه، همون که اینجا نشسته بود 2 روز پیش عصا قورت داده بود. دیگه چیزی رو که قورت داده به این راحتی ازش در نمیاد. مهمه که به ما بگین اون کجاست. مسئله مرگ و زندگیه. مرده یا زنده اون دیگه برای من فرقی نمیکنه. اون جایی رو نداره بره. شاید هم الان تو یکی از مسافرخونه‌های این شهر خودشو حلق‌آویز کرده. اگه دیدینش زنده بود بهش بگین دوشنبه با لباس پلوخوریش بیاد محضر. ببخشید آقایون، شنیدم دنبال آقای الغاییان میگردین. ایشون الان تو هتل دوست دارن. بله من خودم دیروز بعد از ظهر باشون حرف زدم. فقط تو رو خدا کمکش کنین، اون بد جوری گیر کرده. ممنون. قربان فرد مورد نظر تو اتاق 503 اقامت داره. کدوم طرف؟ بازش کن. خودکشی یا قتل؟ متاسفانه یکی دیگه از مظنونین به قتل رسیده. فقط معمار باقی مونده. یه منبع اطلاعاتی نامشخص برای اداره این مدارک فرستاده. باید معمار رو پیدا کنید. اون علنا یک تجارت آدم به طرف مرز به راه انداخته. رد منبع گرفتیم؟ نه هیچ ردی از منبع نیست. مرجان فرازمندم به این اطلاعات دسترسی داشته. برای همینم معمار رو کشته. خب دستور بازداشتش رو بدین. این تنها مظنون باقی مونده. ترتیبش رو دادم. حتی بچه‌ها رو فرستادم محل کارش و خونش. ولی خب اون الان خارجه و با این وضعیت معلوم نیست کی برمیگرده. یعنی چی رفته خارج؟
غلط کرده رفته، خب برش کردونید. با پلیس اینترپل و سفارتمون هماهنگ کردیم. بچه‌م شرط رو براشون توضیح دادیم و اونام قول همه جور همکاری دادند. ترتیبی دادم که همه چی بی سر و صدا انجام بشه. بچه‌م قرار شما رو بفرستیم اونجا. یعنی چی؟ ما بلند شیم بریم اونجا بدزدیمش بیاریمش اینجا؟ معلومه که نه. شما عملیات اونجا رو به کمک نماینده پلیس اینترپل که کنسولگری هماهنگ کرده انجام میدین. بعدش هم پلیس اینترپل همه جور اسلحه و امکانات در اختیارتون قرار میده. تدیون اونجا آرتیست بازی در نیاری جلومون بری و آبرومونو ببری. کار به چکافی جسد فرازمند تموم شده. پزشک قانونی هم جسد رو ترخیص کرده. فردا صبح تشخیص جنازه است. بعدش هم شما با اولین پرواز اینجا میرید. رفتار تدیون چطوره؟ بزرگترین غم اونه که خودمون باعثش میشیم. کسی هم کاری نمیتونه بکنه. آسمان تو چی کار کردی که حتی پدرت برات اشک نمیریزه؟ بهتره چند روز برین سفر حال هواتون عوض شه. سلام، امانی هستم. سرنگ کیان نژاد از ما خواستن تا همکاری لازم با شما داشته باشیم. خیلی ممنون. خواهش میکنم. یکی از اینا وقت کلاف کردنه. معمار کجا میشه پیدا کرد؟ سرگرد تدیون، سرگرد دوانگر از پلیس آگاهی. جناب سروان زیاناک از پلیس اینترپل. خیلی خوش اومدین. من افسر پرونده در اینجا هستم. چه خوب فارسی حرف میزنید. زبان مادریمه. قبل از اینکه پدرم با مادرم. این معمار کجا میشه پیدا کرد؟ معمار این کلاب و اینجا تازگی راه انداخت. ظاهرا کار خلافی نمیکنه، ولی منابع ما گزارش دادن قاچاقی دخترها رو از افغانستان و آذربایجان و ایران به اینجا میکشونه. بازار این دخترها پیش توریستای خارجی داغه. مخصوصا اگه کم سن و سالم باشن. شما اهل کجایین؟ مادرم ایرانیه. خودم اینجا بزرگ شدم. چطور اینترپل؟ بورسیه خوب. شما چطور؟ منم از اول عاشق تحقیق بودم. شما چطور جناب سرگرد؟ سالها پیش در همسایگی ما یه دختر زیبایی بود که مادرش فوت کرده بود. بابای نامرد هروئینیش اونو تو سن 14 سالگی داد به سفتر هروئین فروش که جنساش جور بشه. خیلی دلم میخواست انتقام اون دختر از باباش بگیرم. ممکن نشد. ولی هنوزم از اونجور باباها هستن. منم هستم. وقتشه بریم. بریم. Good night, local please.
مراقب باشید تا معمار فرار نکنه. Police, we need to talk to Memo. It's not expecting you. It's police business. We need to talk to him right now. پس روانگر چی؟ بده من سویچ. ماشاءالله نداره؟ یکم آروم‌تر. نگران نباش. مواظب باشید. نه مستقیم برید از یه راه دیگه شروع شد. اون هاشش وایساده. بیا پایین. منو گذاشتین رفتین نگرفتینش؟ معمار رو از دست دادیم. خب پیداش میکنیم. کشتنش. یکی ما رو گذاشته سر کار داره به ریش اون میخنده. ایشون باید عصبانیتش رو کنترل کنه. متاسفانه با رانندگیشون یه شهر رو به هم ریختن. من باید گزارش کنم. بله میدونم پروازت همین الان به زمین نشست، ولی میخوام هر چه سریعتر خودتو به ما معرفی کنی. چیزی شده؟ تا اینجا هر کاری زیر گوشمون کردیم نادیده گرفتیم. سروان همه رو گذاشت. یعنی چی این حرفا؟ مظنون داشت فرار میکرد. خود زدنات وایساده بود مثل گربه خیلخورد نگاه میکرد. من اگه نمیرفتم دنبالش که آب شده بود رفته بود تو زمین. دیدم چقدر به موقع دستگیرش کردی. حاجی خاتم و امادین جان،
هرچه سریعتر خودتو برسون. یه بار کارت داره. حرف حسابت چیه؟ فقط میتونه کار یه نفر باشه. اون کسی قاتله که ارتباطی با مقتول نداشته، یعنی در واقع ارتباطش رو با اون قطع کرده بوده. منظورت؟ آقا بزن بغل. آقا اینجا قدغنه. گفتم بزن بغل. تو برو اداره، من باید از یه چیزی مطمئن بشم. منم باید بیام. ببین جوز پلیس، قرار نشد جلو دست پامو بگیری. کاری که بهت میگم بکن. برو اداره بریم. روز تشییع جنازه که دیدمت تازه فهمیدم چقدر کرده اون پیش. زود خودتو بازنشسته کردی. قتل برادرم من خونه نشین کرد. خودت هم میدونی که این خودکشی بود، نه قتل. بهت از بالا دستور دادن اینجوری گزارش بنویسی؟ من اگه قرار بود از این دستور رو بگیرم که تا حالا درجم خیلی بالاتر از این حرفا. شنیدم دنبال پرونده مرجانم هستی. این یکی پرونده رو چجوری میخوای سنبالش کنی؟ اولین کسی هستی که به اسم مرجان صداش میکنی. تنها کسی هم بودم که واقعا دوستش داشتم. دقیقاً، چون از جیک و پیکش خبر داشتی. تمام دوست و دشمناشو میشناختی. دلت میخواست اگه میتونستی انتقامشو از تمام اون کسانی که باعث تباهی شده بودن بگیری. بعدم به خاطر سابقت خیلی راحت هیچ ردی از خودت به جا نذاری. این همه راه اومدی که این حرفا رو بزنی؟ این همه راه اومدم تا مطمئن شم. سفر خوش گذشت؟ آخه آدم بعد از روز تشییع جنازه دخترش میره سفر. این پسر روانگر خواست بهم لطفی بکنه، یه دونه بلیت برام گرفته، میخواست حال هوای من عوض کنه. اما کی حوصله این کارا رو داره؟ گفتم که بازم همدیگر رو میبینیم. الان وقت این حرفا نیست. لطفاً کارت خدمت رو تحویل بده. من هنوز اینجا کارم تموم نشده. اگه برای در آوردنش کمک میخوای بگم بچه ها کمکت کنن. گفتم لطفاً، دفعه دوم نمیگم. از اولش هم وصله ناجون بودی. سرخوت و کله شق. کار گروهی تو ذاتت نیست. خیر خواهید منو کشته. بریم. میخوام ببینم تای قضیه چی میشه. سوارشو بریم که باز داشتی. فکر میکنین کار درستی کردم؟ آره، کاری که تو کردی واسه آیندت خیلی خوبه. الانم برو، ممکنه تحمل این قسمت واسات خیلی سخت باشه.
من فکر میکردم فرازمند ساکت نشینه، ولی هیچ وقت فکر نمیکردم حاضر باشه حتی دختر خودشم قربانی کنه. قربان یه خواهشی دارم. چی؟ بگو. من ارتباط خاصی با سرهنگ فرازمند دارم. اجازه بدین اول من تنهایی برم تو. فکر میکنم اگه منو ببینه راحت‌تر کوتاه بیاد. برای خودت سخت نیست؟ تو تا حالشم خیلی تحمل کردی. میخوام تا آخرش باشم. این دینو به سرهنگ فرازمند اونقدر دارم که بخوام تو این موضوع کمکش کنم. باشه، تنها برو، ولی مراقب باش و به محض اینکه احساس خطر کردی فوری ما رو در جریان بذار. ما هم سریع داخل میشیم. چی کار دارم میکنم؟ چرا اونو دارن تنهایی میفرستن تو؟ آروم، این پرونده دیگه مال تو نیست. شما هیچی از این پرونده نمیدونی. من مطمئنم یه کاسه زیر نیم کاسه است. نادر ترسوندین جناب سرهنگ. اون دفعه که اومدی چیزی برای پذیرایی نداشتم. پالتو رو در بیار یه چایی با هم دیگه بخوریم. سخت آدم یه دختر داشته باشه، اونم اینجوری عذاب در. اگه بالا سر بچهش بود اینجوری نمیشد، ما هم الان اینجا نبودیم. شما هم واقعا گند زدین با به پا گذاشتن روانگر برای من. بله بچه‌ها. گفتم گند زدین. ترجمه سرجاد. روانگر. روان. خوبی؟ همه چی مشخصه. تو نمیزدیشون تو رو میکشت. پرونده مختوم است. مرکز. قربان، سرگل نادر روانگر یکی از افسران شجاع اداره آگاهیه که تونسته یکی از مهمترین پرونده های جنایی چند سال اخیر رو حل بکنه. به خاطر همینم طبق درخواست ارائه شده از شما تقاضا میکنیم با ارتقای مقام ایشون موافقت کنید. خب تبریک میگم. انشالله که همیشه موفق باشین. تو هنوزم دوستش داری؟ حتی بعد از این که نذاشتم با هم ازدواج کنی؟ حتی بعد از اون برخورد تندی که با تو داشت؟ شاید منم بی تقصیر نبودم. آقا گیر نده. تویی؟ تو اینجا چیکار میکنی این وقت شب؟ مسیرم اینوری بود، بیا بالا. چقدر بهت بگم هر چی بین من و تو بوده تموم شده. برو تو رو خدا. بیا بالا، من که میدونم خونه تو اینجا نیست. بیا میرسونم. حرف حسابت چیه؟ مجبورم کردی آسمان. گفتم کار دست جفتمون میدم. گفتم با این آدمای آشغال عوضی نپلی. گفتم بیا من حواسو دارم. ولی تو گوش نکردی. حالا دودش تو چش هممون میره. لیاقتت بهتر از اینا بود آسمان. خواستم اون چرا که لایقش بودی بهت بدم. لب بوم بودی. جایی که یه قدم طرف من بیای عقب رفتی. داستان من و تو داستان غریبی بود آسمان. لجبازی تو هر چی که بود
یه سری آدم گناهکار رو فرستاد تا خط. بهتره یه چند روز برین سفر حال هواتون عوض شه. تو هم بهتره بدونی که برای من هیچ فرقی نمیکنه یه دختر خیابونی دیگه از خیابونای یه شهر کم بشه. قربان چی کار میتونستم بکنم؟ بعد از اینکه دوتایی به این نتیجه رسیدیم فرازمند پشت قضیه است، منو فرستاد اینجا، خودش رفت. شیر؟ نه ممنونم. هنوز اسلحه‌تون رو تو این کشو نگه می‌دارین؟ آره تو هم کشو اول. سرنگ میدونی کی باعث بدبختی آسمون شد؟ تو. چه خوب که جوانایی مثل سرگرد نادر روانگر بین ما هستن. ما باید از تجربه هاشون حد اکثر استفاده رو بکنیم. من به شما تبریک میگم. امیدوارم که در آینده شاهد موفقیت‌های بیشتر شما و بروز توانمندیاتون در خدمت مردم باشیم. تبریک میگم. وظیفه من انجام دادم. این هم گزارش من در مورد سرگرد روانگر.